دوستان و قومای گل سلام. امیدوارم که جور و سرحال باشین. ایدیال سیچویشنی ترم بود که منیزی 40 روزی جنگی که شده بود و امی 2-3 روزی مذاکرات که در آمی شلا ما باید کست هر روز میمادم کم از کم یک ریزه آڈیو کلیپ پخش مکدم منیزو کست ما تجزیه تحلیل از خود خوره نشر مکدم. زردی از خاطر ازی محسوس میشه که واقعات بسیار در تیزی تبدیل میشه و بسیار اهم نکات روی از مو کست در او میره که میتنه مو ازوی بسیار بسیار اهم سبق آموز چیزا کست یاد بگیری، خاص طور پر برای قوم از مو که واقعا ضرورت داره که بنیادای فرهنگی برای زی کست جور شنه، چرا که هر کاری که تو میخوای شروع کنی او ضرورت یک بنیادای فرهنگی کست برای زو داره. خب برحال ما زیاد تمهید کست نموگم، ما کست مورم ما کوشش منم که مطلب یک چندنه ریزه آڈیو سیریز کست یکمو کلان نقطه‌ای که مطلب مو از این جنگ 40 روزه یاد گرفته میتنه امور کست ما خدمتشون پیش کنم. از بدقسمتی ما کست مصروفیت واقعا بسیار زیاد است، لیکن ما با وجود امزو کست کوشش کنم که ریزه آڈیو کلیپ امو اهم نکات را برایشون کست پیش کنم. خب پیش از بغیر زیای وقت کست موری برای اولنه تاپیک کست دزی سیریز کست. خب منیزی جنگ کست البته دزی جنگ شروع نشده دی کست ازی پیشم شروع شده. خلاصه به هر حال یک نوع استراتژی منی دنیا آمده او لفظ که شما بار کست میشنوین او کست دیکپیتیشن است. خب دیکپیتیشن خودون چون خبر استین در انگلیزی کست لفظ انگلیزی است که مطلب شسته در فارسی اگر مو بگی مگه سرش قلم کدو یا سر شرکست منتی کدو، یعنی یک جاندار اگر تو سرش منتی کدی دیگه باقی جسم شکسته بیجان میشه. خب ما این موضوع رو چرا انتخاب کردم؟ موضوع از خاطر از ما انتخاب کردم که این واقعی که مطلب شما میگن یک نوع استراتژی نیه از این سیچویشن که است آزرہ تیر شده، خاص طور پر آزرے که دمانی پاکستان است از این سیچویشن که است آلریدی تیر شده. پس این واقعاتی که مطلب پیشنه سال که جنگ 12 روزه شد و این جنگی که منیزی 40 روزه شد مو کسته از موازات از این کسته یک چیزی کسته یاد گرفته میتونه. خب ما اول کسته میخوایم بگم این واقع خوب پیش چیم شماسته یک مطلب پیشنه سال جنگ 12 روزه شد یعنی جنگ 40 روزه شد دیر شما واقع چست زرد از منی که ما مطلب کسته ریپیت کنم چرا که فرش است شما تو هم خبر است این واقعا. البته واقعیت که در آزرہ شده دور کسته ما باید کم دوباره د یاد شما کسته بیرم تا که مطلب شما واقعا گو از او سوچ نکنین که یار مو شاید از این واقعات کسته تیر نشتین، مو چرکه گو ملک نداره وطن نداره مو شاید از این سیچویشن تیر نشتین. نه، واقعا مو دینوان یک قومی که دولت نداره، یک ملتی به دولت وری کسته بازم امی قوم بودو از ممکن استم برای مردم ها کست قابل قبول نبودن دیگه. خب ما کست مورم طرفی اصل واقعش از کجا کست شروع شد؟ اصل واقعش خودون چون خبر استن که انقلاب ایران میشه و دیگه از این کست مردم ها کست ترس مخره، خاص طور پر عربی ملکا کست ترس مخره ناشم متوام شم خبر استن و اونا کست فندینگ نه که خوی کست پهلاو نشنه دیگه چرا که پاکستان هم مرزی ایران بود و این کسته کلانترین شیعه آبادی کسته است منی دنیا کسته که کلانترین شیعه آبادی کسته در منی پاکستان است. بزمز خاطر کسته این اهمیت بود و ذره دزی محسوس شد که منی پاکستان کسته باید شیعه کسته قابوش نه و از منی پاکستان کسته که او جایی که از تمام مؤثر آبادی شیعه آبادی که است منی پاکستان داشت تو کسته کراچی بود. شما خودتون خبر هستین که کراچی کسته اولین ترین پایتخت پاکستان بود و چرا که در منی پاکستان کسته او مهاجرایی که از هندوستان آمده که در پاکستان کسته اردو سپیکینگ موگه اینا کسته یک تعلیم یافته ترین طبقه مسلمانان کسته بودن که آماده دن هجرت کرده و اونا آمد کراچی کسته. اونا نه صرف از لحاظ تعلیمی از لحاظ هنر اونا کسته از دیگه بال بود، از سر دیگه لیولی پاکستان کسته بال بود و چرا که کراچی کسته مرکزی تجارت پاکستان بود، واحد
بندرگاه پاکستان کسته بود که تمام اکسپورت و امپورت پاکستان کسته از کراچی میشد و از تمام کلانترین تکس دهنده هم کسته خودون چون خبر است که کراچی است و کراچی کسته فاینانشل هب پاکستان هم است، نه صرف کسته بندرگاهش است مرکز تجارت چی بود، فاینانشل هبش کسته بود، اولین ترین پایتخت پاکستان بود و همزی ترس کسته خود چون خبر است که پاکستان پایتخت خورو از کراچی برو بدر کرد اسلام آباد برد و یک وجهش از خاطر زی بود که تمرکزی تمامی قوت کسته در منی پیش اردو سپیکینگ شد که اونا اگر مرکزی پایتخت پاکستان کسته در اونجی مومند در کراچی که نه صرف انتظامی بود، انتظامی هبش اونجا اگر بود، فاینانشل هبش اگر اونجا بود، تمام خانندهش اگر اونجا بود دیگه اگر مینوفکچرینگ پاورش هم کسته اونجا میمد خب از هندوستانیا کسته بسیار زیاد کسته از آبادی کده زیاد ریپرزنتیشن میداشته منی حکومت پاکستان کسته مزو خاطر تحت یزو چیزا کسته اینا پایتخت پاکستان را کسته برو بدر کده منی کراچی کی کم مطلب ضعیف کنه، مطلب اردو سپیکینگ را کمزور کنه خو تمام ازنا که منی تمام پاکستانی کسته گوار کسته خبر است. بس ما صرف برای زو قومایی که قد پاکستان زیاد این دپت انفورمیشن نداره خبر نیست، قومایی که پاکستانی است اونا تمام چیزا خبر است، اونایی که از پاکستان برو شاید چیزا کسته برای ازنا خبر نباشم زو خاطر ما اون این چیزا کسته برای ازنا ریپیت نمو یا خاص طور پر ینگ جنریشن از مو که درو ما شاید چیزا کسته زیاد دربارش که خبر نباشه. به هر حال دیگه از بعد که بعد از انقلاب ایران کسته خب پایتخت خواهد اینجا موف شد از کراچی کسته، لیکن باوجود از او خاننده مردمش خونج بود، اهلی هنر بودن، اهلی تمامی خود چون خبر استن منی پاکستان اگر تو رادیو بودی، اگر تو تی وی بودی، اگر اخبار بودی، ادورتایزمنت بودی، تمام کسته از کراچی کسته مرکز کسته بودن و خاننده منیزنا زیاد بودن. شما خود چون خبر استن منی پاکستان که مطلب می فرهنگی بنیادای پاکستان که جوشته منی زو کسته شیعه بسیار زیاد است، زهر لیاز شکسته اونجی زیاد بودن. بس علاوه از اونجی دکتر و انجینیر و بینکار و صنعتگر و چیزا هم کسته زیاد شیعه بودن. بس همزو خاطر یک تارگت کیلینگی در منی کراچی کسته شروع شد در خلاف شیعه کسته که منی زو دکتر بود، انجینیرز بودی، تو صنعتکار بودی، تو منی فایننس کسته رول داشتی، منی حکومتی عهدهدارا بودی. خلاصه یه مو لفظ دیکیپیتیشن کسته ما دوباره دروش مایم مطلب اینجی تلاش شد که او آدمایی که در منی شیعه سر هستن اونا را کسته از بین بوره، باقی جامعه شیعه کسته خود به خود کسته از بین بوره. ای لهر کسته در کراچی شروع شد و ای کسته مجبور کد اردو سپیکینگ کلان پیمانه مهاجرت کردن، نه صرف طرف گلف ملک رفتن، یک ملک شکسته طرف هندوستان هم خب مرتب بعضیش کسته ریورس مایگریشن کسته ریورس مهاجرت هم شد، لیکن او قضا نشد از تمام زیاد اونا کسته طرف مغرب رفتن و طرف میدل ایست کسته یعنی طرف خاورمیانه کسته طرف عربی ملکا کسته مهاجرت کردن. خب بس از او بعد که کراچی بسیار کسته شیعه کراچی کسته بسیار تضعیف که شد، بسیار کمزور که شد، از بعد کسته نوبت ده آزرہ آمد. یعنی خودون چون خبر استین که دمنی تارگت کیلینگ اول دمنی پاکستان اول شدیدترین تارگت کیلینگ کسته اردو سپیکینگ شد. وقتی که اونا فول ضعیف شد دیگه کسته نوبت آزرہ آمد. یعنی دمنی پاکستان کسته آزرہ باوجودی آبادی ریزی که داشت، باوجود انزی که مثل کراچی و اینا فاینانشل هب پاکستان بود، نه اونج کسته گو بندرگاه بود، نه کسته اونجا پایتخت پاکستان منده بود، نه کسته آزرہ او تر خاننده یا او تر مردمای فرهنگی مردمای پروفیشنلی که دمانی کراچی اردو سپیکینگ داشت هیچ کدام از نار کسته آزرہ نداشت. لیکن باوجود هم زو کسته آزرہ قدم زو ریزه آبادی خو بازم کسته نسبت ده پاپولیشن پاکستان اگر تو کنی پرفارمنسی آزرہ کسته بهتر بود، از لحاظ اقتصادی و قصد بهتر نبود، لیکن از لحاظ فرهنگی از لحاظ از که مطلب منی میدانی سیاست خوازر آبادی نداشت دیگه و سیاست نداشت، لیکن منی خود مخابر استن منی انتظامیه کسته بود یا منی فوج بودن یا مطلب کم از کم حد بلوچستان کستن آزرہ نسبتاً کسته یک طاقتور قوم بودن کسته.
از بعد تارگت کردن آزرە شروع خودشون خبر است که آزرە نوقس کلو دکتر داشت، آزرە نوقس کلو انجینیر داشت، نوقس کلو فاینانسر داشت، نوقس کلو بینکار و نه صنعتکار و نه سیاستدان داشتن. لیکن امو یک لوکل لیول لیدرشپ که آزرە داشت امو هم کسته قبول ند. خودشون خبر است که یک لوکل لیول آزرە یک چندن آدمای سرشناس داشتن دیگه، لیکن معمولا کس آزرە قبول نشد. با وجود اون که بسیار ریزه آبادی داشتن، آزرە منیشی دکتر، منیشی وکیل کسته، منیشی انجینیر، د منیشی کسته آدمایی که منی حکومتی هده داره بدن، لوکل سیاستدان، لیدرشپی، کمیونیتی لیول لیدر کسته و تر کلان لیول لیدر هم کسته دیگه. آزرگو کسته 20 سال دیکیپیتیشن همیشه موقع دیکیپیتیشن گپش میزنن 20 سال، حتی که ریزه لیول تاجرای آزرە کسته منیزو کسته تارگت شد، ریزه لیول کسته ل آدمای پروفسوری آزرە که یک تایپ لکچرر کسته دیگه. او تر کټ آدما خو نداشتن آزرە، راست که حقیقتی است که آزرە وقت کردن، لیکن امورم کسته چیزن و این کمپین کسته تقریبا 20 سال چلید دیگه. اینال شما خودتون خبر هستین که منیزی 20 سال دیگه سوالی است که آزرە چطور سروایو کرد با چیزه. بزمون تر که ما گفتم که اردو سپیکینگ مردم کسته مهاجرت کرد، آزرم کسته یک کلان حصه مهاجرت کرد. اینی مهاجرتی آزرە هم کسته دو طرفه بود دیگه. یک مهاجرتی که مطلب از اینجی موره زنجی برو به درشدن بریزی که مطلب جانایخ کسته چیزا کنن، و یک مهاجرتی ریورس والا مهاجرتی که از دیگه جایا دمنی علاقه آزرە کسته آمادن. و این مهاجرت ها که برو به در شدن خود اونجی د برو کسته نو مواقع کسته، نو ایدیاز، نو مواقع برای زندگی، برای تعلیم، برای کاروبار، برای کار کسته، برای مزدوری، خلاصه کسته او پیسه که از اون جماعت فرش ایدیاز که این جماعت خودشم خبر هستن بیشک مطلب بنی معاشره یک چند خرابی هم آوردن، لیکن او خو یک مثبت پهلوشی شد که نشت که معاشره آزرە بالکل از بین بره، بالکل کسته کولپس کنه. خودشم خبر هستن که اینال یک نو فرش بلادی آزرە درو مای که مطلب خالی جاگار کسته درو پور منه خود مطلب توالی پور نکده، مطلب شاید آزرە تایم بلگه، لیکن معاشره آزرە کم سے کم کولپس نکرد، معاشره آزرە کم سے کم بالکل از بین نرفت. تر که مطلب اونا دیکپیتیشن کسته گپش میزد تر از بین نرفت. خب همینطور نالی مو واقعی لینک اگر بدیده منه واقعی جنگی پیشنه سال که مطلب جنگی 12 روزه بود و این سال کسته که جنگی 40 روزه بود منه اردوش کسته دیکپیتیشن پروسس شد. لیکن شما خبر هستین که چرکی ایرانیا بسیار مردمی خواننده هستن، مردمی فرهنگی هستن، معاشرهش کسته دیپ دارم، فرهنگش کسته دیپ دارم، در چیزا دارم آدم کلو دارم دیگه. امزو خاطر شما وش کردن که دیکپیتیشن کسته نشت که مطلب مو معاشرهش کسته کولپس کن، آدمایش که کشتش داشت سرشناس، آدمایش کشتش جای جایش دیگه آدمای سرشناس داشتن. تبالم کسته مو ینگ جنریشن درو منی ایران کسته مو درو نمیگرنش مو درو تبالم کسته مطلب مو کونه جنریشن چی درو که یک کلان حسش کشتش تبالم نو لیدرشپ که آمدن تا هنوز کونه جنریشن تا هنوز همون هستن که ریشاش سفید هستن د چی مایخ کسته عینک میزنن دیگه. و مو آدم هستن که تقریبا تمامیش کسته 60 سال عمرش کسته بالتر هستن. پس خالی شمور مطلب یه چیز نشون میده، یک مطلب نشون میده که منی ایران کسته د هر لیول لیدرشپ او قدر زیاد هسته، او قدر مطلب دیپت داره. از امو ترکیب مو گابی استراتژیک دیپت میزنن اینج مطلب از لحاظی مین پاور کسته، از لحاظی سرمایه انسانی کسته، سرمایه انسانی شما قز عمیق است، هم قز گهره است، هم قز دیپ داره که مطلب جنگایی که کوشش نکی یک معاشره از بین بوره کسته بردن نتونستن. تا هنوزم فرش بلادش نمادن، تا هنوزم کسته نسل جوانش نماده، تا هنوزم کسته کونه چیزا کسته کونه جنریشن شی، تا هنوز کسته مو آدمای تجربه کار آدمایش کسته تا هنوز را منا هی کسته لیدرشپش کسته دمنیش است. تا هنوز مطلب مرای نسل جوانش تا هنوز موقع نماده از بست که امو سرمایه انسانیش کسته عمیق است. پس د زی دور کسته برای اقوام یک کټه سبق است که مطلب د زی دوری که مطلب یک دیکپیتیشن کسته د عنوان یک استراتژی جور میشه که مطلب یک قوم رو بالکل شل کنه، از بین ببره
دزی دور کسته تو ضرورت داره که تو لیدرشپ خود کسته دیولپ کنی و انسانی سرمایه خوب زنال بر سوال ماینه که مطلب تو می سرمایه انسانی خور تو چطور کسته دیولپ منی آیا می مطلب کافی است که تو کالج جور کو یونیورسیتی جور کنو یا بچای خورده کالج آره کو د یونیورسیتی آره آیا می کافی است نه ای کسته کافی نی است برای که تو چرک آزرے زی پروسس تیرست ما مثال کوشش کسته دادم دیگه اینال برای مو کسته ای است که این نیه که مطلب سایکل دوباره نمایه مطلب خودتون خبر است که آزرے یک دن اگر دوست در صد دن کسته دشمن داره یه ازی پروسس کسته منی معاشره باز میتونه باز امزو خاطر برای که تو باید تیار شنی و برای که تو میخوای تیار شنی تو کسته زرد چیز داره زرد ازی داره که تو د هر لیول تو لیدرشپ دیولپ کنی بر هر لیول خود تو برای لیدرز پیدا کنی صرف کافی برای زی نیست مطلب برای آزرے مسئله قد آزرے است که آزرے میگه یار مو یک دنه لیدری عظیم داشتی مطلب و از بین رفت دیگه مو لیدر پیدا نمیشه بس ختم دیگه مو کسته اینی در نظر من این اپروچ برای آزرے کسته بسیار خطرناکه نه تو باید کسته هر بچه را کسته هر کس کسته باید اور تو دینوانی پوتنشل لیدر کسته تو کنی امزو خاطر ما میگم خب اول باید سوالیش نه خود چطور تو کسته لیدر پیدا نه دیگه می سوالی نیچرال نه هر کس پرسان خو اگر تو گئی که وابسته تو میگه ما میخوایم کر امی اولتا از ما کسته صبح کسته لیدر شو نشون خو چم خبر استن بله اسکول گا کسته لکایم کد یا مطلب شاید قدرات نه قابل اسکولا کسته دیوال ش لکایم کد که طفل امروز رهبری فردا لیکن خو یک شعار است تو باید شعار اکسپلین کنی نه خو یک بچه ریزم خو یار طفل امروز رهبری فردا مطفل بدی اونا تامشی یک زمان که د اسکولا رفته طفل بدن امروز آمدن کتا عمر آدم جوشتن خو لیدر خو جور نشتن نه پس چرک تو قد شعار نمیتونی صرف چیزا کنی خو اگر تو یک بابای بزو میگی یار بریز ما طفل از ما کی امرستمی رهبر فردا چطور جوش نه خو یک گیم پلین تو باید بریز داشته باشی نه تو بریز یک پاتویخ بریز جور کنی بریز یک راه بریز یک راه نشو بیدی که یار خو اگر اینی راه اگر تو بوری سلا اگری اولاد تو پتانسیل رهبر جوش داشت اینی کس جور میشه چای کو دختر باشه چای بچه باشه خو برای یک استاد برای یک تیچر که دمنی کلاس دادم شه خو یک تیچر کس بیچاره رفته فیزیکس خوانده دیگه الو خو خبر نه که مطلب ما دمنی فیزیکس پڑھاو کدوم مهارت داره یا کیمستری خوانده یا بیولوژی خوانده یا مدیسن خوانده یا فر مثال گو چیز دیگه کس یا فایننس خوانده کامپیوتر ساینس خوانده یا مطلب کو لیتریچر خوانده یا فلسفه خوانده یا ریاضی خوانده دیگه الو خبر نه که ما می خو ریاضی پڑھاو میتونه خو فلسفه تو پڑھاو میتونه تو پڑھاو نمیتونه که یارو امی بچر ما کسته چیکار کردم که امی بچه کسته لیدر جوشنه برای ازو کسته یک ساده فرموله است ساده فرموله است که هر اولادی لیدر چیز است لیدر قد یک منیجر خو یالی ایکا یک بابا یک منیجر خب یک آدمی که استور واز منه او منیجر است یک آدمی که یک هتل ران منه او منیجر است دیگه یک آدمی که فر مثال کسته یک حساب کن یک چندن ٹیکسی داره و یک کمپانی ریزی ٹیکسی ران منه اون منیجر دیگه خو هر بیزنس از خود منیجر داره هر فیملی از خود منیجر داره هر اسکول از خود منیجر داره هر معاشره پر از منیجرز است ما نمیگم منیجر رولش کم است لیکن تو باید فرق منیجرز قد لیدرز باید منیش کنی نه خو اینا لیدر قد منیجر منیش فرق چیز است منیجر یک خوب منیجر است که یک بیزنس ران کلان اور گروم لیکن یک لیدر که است فرق چیز است که او ویژنری است اینی قصد یک لیدری که مطلب در مستقبل توغ میتنه یک ایدیاز داره یک ڈریمز داره بس بریزو کسته راواز منه پاتوی جورنه بالکل یک نو راه کسته بریزو کسته جور منه اونور کسته اونور کسته لیدر مگه پس امزو خاطر تو هر ایکو بابا باشه هر استادی که باشه طرف طفل امروزی که توغ منه اور کسته باید دینوانی پوتنشل لیدر کسته توغ کنه و بوگه یاره که مثلا کسته منی لیدر کسته تو لازمی نیست تو خالی منی سیاست رفته لیدر جوشنی نه تو منی فایننس رفته لیدر میشی منی ساینس رفته لیدر جور میشی منی هیلت رفته لیدر جور میشی منی ماینینگ کسته تو لیدر جور میشی تو کسته د مابینی سوشل سرویسز کسته تو رفته لیدر جور میشی خلاصه هر فیلد کسته تو از خود کسته منی قانون منی لیترچر کسته منی فیلم کسته منی هر فیلد که تو بگی منیزو کسته زرد لیدر کسته تو داره
خب فرق چیز است که تو اونار کست چیکار کنی تو ویژن دادنی اولاد ریزی خور تو ویژن دادنی اینالی سوال است که ایکوابی خو ایکوابا باشه یا مطلب تیچرز است اون اولاد خور کست چطور تو ویژن کست میدی دیگه اینالی برای زو کست چیکار تو خالی ایمیجینیشن یا اولاد نه دیگه تو برای زو کست سوال کست خلق منی ویژن چطور منی ایک اولاد پیدا نی سوال نه دیگه مثلا کست تو چطور میخوان یک استاد میگه خو تو گفتی ویژن خو مطلب یک ویک ترم است یک مجهول ترم است برای اینکه است تو خو باید دور دیفاین کنی یار که می ویژن تو چطور منی زی بچه ما پیدا منم خو این ما خبر ما میخوایم استودنتایزم ویژنری جوړ یا اولاتایزم که است ویژنری جوړ ما چطور که است ویژنری جوړ اور خاطر تو چطور اور ویژنری جوړ که تو هر چیز رو ده عنوان یک مسلک است برای زو نشون میدیم یار هر چیزی که تو درو میگنی اینیر تو عنوان یک مسله تو و تو کنی یار می مسله ما چطور حل نو یک حتی هو چیزایی که حل شده تو امورم که است تو د عنوان یک مسلک است برای اولاد خو یا برای استودنت که است تو پیشنه د عنوان مثال तुम گیار آزرگی آش یک خوراک آزرگی तुम گیار اینی خوراک آزرگی اینی آش که است اینی که است عمر زی 100 سال کنه میتنه 1000 سال باشه مطلب 100 سال کنه است وای که است چنج شده رفته الخو این حل شده مسئله تو د عنوان چیز خو تو میگاری خوراک تو بیش انجوای کو دیگه لیکن اگر تو اولاد ریزر گفتی نه یاری کست تو برایست یک مسئله خو اینی آش رو تو چطور میتونی امپروو کنی بعضی مردم کست وزن زیاد میشه یک بلوک متابولیک والا دیزیزز مایه کست ناجوریایی متابولیزم والا کست مثل دیابتیز ولی کست مایه مثل زیک مردم وزن کست چیزا میشه مثل کانسر ولی کست خو تو امیر چطور هیلدی کست جورنی مثلا تو میگار مو خوراک آزرگیست پرکی بولانیه دنوان یک مسئله امیر تو چطور حل نی مثلا منیزی کست آرد کلو استعمال شده و منیز کست روغن کلو استعمال شده خو گیار تو بوسراغ هستم بوسراغ تو چطور هیلدی جورم خو مسئله نه دیگه خو مسئله دیگه خو تو بوسراغ دنوانی مسئله گیار مای بوسراغ خوردم چانس دیابتیز و چانس کانسر منیز کست بسیار زیاد است خو امیر چطور کست تو امیر تو چطور امپروو نی دنوان مسئله اونو تر تو اولاد کست ویژنری میدی یا حتی کی گرمی کرسی رو تو توخ کنم خب کرسی رو تو چطور کسته امپروو نی خب حال کرسی خو بنوع انواع و اقسامی مسئله مسائل است دیگه آدمی که بنی آفیس ورک میشنه او کرسی رو که استعمال نو کسته پوسچرش چینج میشه یک کرسی است که تو برای یک آدم معذور که مطلب پای شیشل است برای زو کسته کرسی داره یک آدم است یک کرسی است برای عجیب عقل کی کرسی است یک کرسی است که فر مثال تو برای گاڑی است یک استعمال شده کرسی است که برای جاز جور شده خو کرسی خو خالی تایم کرسی نه کرسی خو انواع و اقسام استفاده داره و انواع و اقسام مسائل قدر استفاده داره تو برای هر کدام شکست میتونی چنج کنی وقتی که تو انت دیفاین برای اولاد تا کست بزونار یار خود تو چطور بهتر میتونی اونور کست تو میتونی ویژنری کست تو جور کنی خانر تو نمیگه خو اینی انو تو منی سڑک تیرشت تو خو سپیش چی مستو کست یک فرم سال من یک گلی یک 20 دنه خانه تیرشت تمام از خانه کست مختلف تایپ خانه است خود نظر است کدام خانه بهتره کدام مزناک است مور اکنامیکال است دیرپا است خلاف زلزله است انرژیش است چیزا میشه خود تو امی خانه تو چطور بهتر میتونی کم قیمت است کوالیتی لایف رزیدنت زیر نار است تو چطور اضافه میتونی چطور بجلی بیل گیس است کم منی مور کمفورتبل است جور منی و مور انوایرمنتال فرندلی است جور منی و دیگه خو کوشن سوال است چالش است برای اولادای ریزه است وقتی که تو در برای اولاد هر چیز رو چالش استی از کلاس روم رو گرفته تا خانه رو گرفته تا ساده وسایل کلاش تو غنی بورد شد تو کنی هر چیز شی برای تو چالش است اینا که د چیم خمونه نم پیش نهی که مورم مویای خطا کنم گمین برای تو کست یک چالش است مطلب خلاصه هر چیز رو که تو دمنی تو کنی بله سڑک رفت سڑک کست برایش انواع و اقسام چالشز است بله گاڑی کشید گاڑی تو انواع و اقسام کست برایش چالشز است وقتی که تو هر چیزی که تو استفاده نگیرد خطا کنی تو برمار است از مسائلی که تو میتونی حل کنی برای اولاد برای چیزی اونو کست اصل تعلیم یک لیدر است که شما کست برش میدی وقتی که تو اولادای ریزه این زیاده کست که تعلیم داده میشه او چای که دخانه باشه ای کیش کست بار او به دختر خور بچه خور برش چالش میرم که سالف برایز خوب
تو چیز میگی، نظر است تو چیز، اوپینین است تو چیز، سوچ کو، برین استفاده کو، بور ای آی استفاده کو، پرسان کو، قد ای آی کمیونیکیت کو، اینی برایست تو مسئله چطور کسته توی مسئله حل و منی اسکولم کسته کی مطلب اینه باشه که یار ما صرف فرموله یاد میدم، ما مطلب صرف انفارمیشن کسته ما منیز نمیدم، ما صرف کسته برای اگزام کسته پریپیر نه برای هر چیز کسته چیلنج است، چیلنجار کسته بیرو تعامل بچکن، مجبور کن که اونا سوچ کن، وقت که اونا سوچ نه فکر نه از پشت مسئله و مسائل کسته میگشته و وسایل تولز کی دارم مثلا ای آی و که ماده تولز ماده استفاده نه قچی مطلب مازی کسته بهتر چطور کسته مسائل کسته حل منم اینی وقت که هر چیز رو نه دنوان مسئله گرفت از پشت کی چیز کرد یقین کن تو درو بنیاد فرهنگی میلی بریزی که تو لیڈر طفلای امروز کسته تو رهبری فردا جور کنی و اگر مو طرف اینی طرز تعلیم منی خانه و منی اسکول و منی مسجد و منی امامباره و منی سڑک و منی خدا دور کنه مجلس فاتحه و روز عید و د خوشی و د غم د هر جای که مطلب یک چیز داره مو هر تیم که مطلب مو هر جای مو کسته که انزیله که مو فوکس کدی یقین کو از دیلی ازو کسته و مو انسانی چیزر که ما درو گپش میزدم امی انسانی سرمایه که مطلب درو گپش میزنی که اون انسانی سرمایه است تو باید مقزمیق باشه که ور دیگه اگر بخوای تخریبم کنه تخریب نتونه سالا کسته بریش جنگ کنه بازم کسته معاشره است نه صرف کولپس کنه ولی که اون معاشره قد کم تعداد کوالیتی وقتی که تو کوالیتی انسانی سرمایه تو بسیار از دیگه که بالموره اگر تو زمینم نداشته باشی، اگر تو تیل و گیسم نداشته باشی، اگر تو مینرالزم نداشته باشی، اگر دیگه تو را سیاست محرومم کنه، اگر دیگه رای تو بندم کنه، رای تو بند نمیتن، یقین کو تو کس گرفته نمیتن. تو اگر رای تو بند بود تو رای خواست منی چرک تو دنوانی مسئله رو توونی. اگر دنیای سیاست نداشت تو بس کی انواع و اقسامی انواع انوکه طریقه مسائل حل منی مسائل کس دیگه مجبور میشه تو موقع بده، تو کس چانس بده. اگر پیسه نبود رار بند کرد پیسه پیدا میشه چرک تو مسائل دیگر حل کردی مردم مجبور میشه حل رست بیخره دیگه همزو خاطر کسته پیش استو کسته هم سیاسی طاقت مایا، معاشی طاقت مایا، هم تکنولوژی مایا، هم کسته هر چیزی که تو بخوای دینوانی یک قوم کسته بریستو مایا. خب از این جنگ کسته اول نه سلسله مو چیز یاد گرفتم ایتنی که دزی دوری که دیکپیتیشن استه تو کسته باید فوکس از مو کسته بله انسانی سرمایه باشه و انسانی سرمایه مور کسته بریزو عمق تو باید او قز عمق داده بیتنی و از خاطر ریزی که مطلب تو هر بچه و هر دختر تو دنوانی پوتنشل لیدرز کسته بریش دوخ کنی معنی هر کس لیدر جور بشه نه ما درو پوتنشل گپش میزنم چرا تو بلیزو تلاش کنی کوشش کنی آخری حد تو تلاش کوشش کنی باقی ریزلت چی دیگه خودم خبر هستین که لازمی نیست که هر چیز 100% باشه. اگر تو فرض مثال از منی 100 دنه اولادی که مطلب بلیش تلاش کوشش نزمنی یک 5 دنم کی برو بدرمشینی 95% فیلیر بگیر 5% چیم که اگر تو کوالیتی از منی زو برو بدرمشی 5% برای یک معاشره چند میلیونی بسیار بسیار کٹا نمبر است و او بسیار کسته کلان تبدیلی کسته میتنه بیره. خب دوستا کسته ما شما در سر نمیدم یا اولنا ویدیو اولنا آڈیو ازی سیریز بود. لازمی است شما مس خود ایدیاز دارین، شما مس خود اپینینز دارین، میتنه اپینینز شما بالکل از ما مختلف باشه و حتی شما مخالفی ایدیاز ما کسته باشین ما خوشحال میشم کسته بشنم چای در صورت سوال باشه، چای در صورت بهتر ایدیا باشه، چای در صورت مخالفت یا تنقید قد ایدیاز ما باشه که خامیاش ممر نشان دهد که ما کسته خوشحال میشم. روز تیم گوش منن، روز شم خوش، شاو تیم گوش منن، شاو شم خوش. یک جهان تشکر.